سلام بچه‌ها، من علیم. امروز همونطور که تو یه ویدیویی در مورد زیرو فریم ها بهتون قولشو داده بودم، میخوام بهتون یاد بدم که این تکست فیلدایی که اول ویدیو دیدید رو چجوری میتونید بسازید. خب شما با امکانات فعلی فیگما نمیتونید اینو بسازید. من با امکانات فعلی فیگما ساختم. منظورم اینه که به صورت نیتیو پشتیبانی نمیکنه ازش، یعنی چیز ساده‌ای نیست. یه عالمه نکات ریز داره که باید بریم با هم بهتون یاد بدم. پس بریم تو دل ویدیو ببینیم که چجوری میشه اینا رو ساخت. همونطور که اول ویدیو هم دیدید، فرقی که این اینپوت داره با اینپوت های دیگه، با تکست فیلد های دیگه، اینه که گوشاش گرده و پشت لیبلش هیچ بک‌گراندی نداره و شما میتونید رو رنگ‌های مختلف استفادهش بکنید و کاملا هم ریسپانسیوه. یعنی شاید شما بتونید بگردید پیدا کنید که گوشاش گرد باشه، ولی من چیزی که خودم پیدا کردم حتی تو پیج خود فیگما اینجوری بوده که اونقدر خوب ریسپانسیو نبوده. و قبل از اینکه بهتون بگم که چجوری میتونید اینو بسازید، بعد بهتون بگم که من تمام اینو ساختم و پابلیش کردم داخل کامیونیتی فیگما و شما اگه دوست داشته باشید میتونید به تمام این فایل‌ها دسترسی داشته باشید. من لینکشو میذارم تو دیسکریپشن، تو کامنت هم پین میکنم که اگه دوست داشتید برید دانلود کنید و اگه دوست ندارید نسازیدش. ولی اگه براتون جالبه بدونید که کلا این چجوری ساخته شده و من چجوری تونستم همچین چیزی رو بسازم، بریم که ادامه ویدیو رو با هم ببینیم. ببینید، من اگه بخوام کلیت ساخته اینو بهتون بگم، این همش یا آتولیات. یعنی چجوری آتولیاته؟ ببینید، ما الان این قسمت سمت چپ و قسمت سمت راست و کل این قسمت وسطمون رو، این سه تا آیتمن که از چپ به راست آتولیات شدن و هر کدومشون دوباره میبینید سه قسمت داخلش که این سه قسمت دوباره هر کدومشون خودشون یه آتولیاتن که از بالا به پایین آتولیات شدن و باز این قسمت دوباره خودش یه آتولیاته که از چپ به راست آتولیات شده. اگه متوجه نشدید که کاملا طبیعی هم هست، باید براتون بکشم. ببینید الان فرض کنید این قسمت سمت چپ ماست و مثلا سه تا بخش داره و این خودش یه آتولیاته از بالا به پایین و سمت چپ هم دوباره همین اتفاق افتاده و وسطش هم همینه، یعنی قسمت وسط هم همین اتفاق افتاده و دوباره یه آتولیات و بعد این سه تا دوباره با هم آتولیاتن. یعنی اینا رو دوباره من آتولیات کردم. الان آتولیات نمی‌کنم چون میخوام بهتون بگم. و این قسمت وسطش هم به همین سادگی نیست، یعنی این قسمتی که سلکت کردم باز خودش توش آتولیات داره از سه تا آیتم که آیتماش من بعد اینو اول فریم بکنم که بتونم به داخلش چیزی براتون بکشم. آیتمای خودش هم به این شکل دیگه، دو تا آیکونه و یه تکست وسطش. این کلیتشه. ولی حالا قسمتی که اینو سخت میکنه، یعنی تا اینجاش که همه چی اوکیه، یعنی چیزی که یه ذره خلاقانه تره، خیلی هم چیز سختی نیست، این قسمت بالاییشه. یعنی این خط بالایی فقط خط نیست، پایینش هم البته خط نیست فقط. و این خودش باز شامل سه تا چیز میشه. شامل چی میشه؟ خودش شامل یه دونه خط میشه و دوباره شامل یه خط دیگه این سمتش میشه و شامل یه نوشته وسطش میشه. یعنی این نوشته‌ای که وسطشه دقیقاً همون لیبل ماست که میبینید و دو طرفش دو تا خطه که یکیش بودش 1 پیکسله، یعنی حالا خیلی کمه، من کم میذارم، مهم نیست دقیقاً چقدره. و این رو فیل کانتینره، اینم که رو هاک کانتنته، اینم یکه و گوشش گرده. همین تمام اتفاقی که افتاده همین بوده. ولی بریم با هم بسازیمش. ببینید، من طبق تجربه فهمیدم این قسمت سمت چپش نباید سه تاش یکی باشه. یعنی شما نباید همچین چیزی رو بسازید و بعد بیایید بگید که خب حالا من اینو ساختم، هم این ور استفاده میکنم هم اون طرف و بعد اگه خواستم که نه، قبلش اینو کامپوننت میکنم، دقیقاً کاری که من کردم، و بعد اگه خواستم تغییر بدم خب کاری نداره، میام اینو مثلا کم و زیاد میکنم و بوردر تو کلش عوض میشه. نه، این اتفاق نمیفته. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که شما اگه بخواید ریسپانسیو اینو طراحی بکنید، خب قاعدتاً این کلش یه دونه آتولیاته و اگه قرار باشه این بزرگ بشه، اینم باید بیاد پایین دیگه. این اگه بخواد بیاد پایین و به همون نسبت بزرگ بشه، نیازمنده اینه که کل این قسمتتون به جای هاک کانتنت، حالا الان تو آتولیات نیست، نداره اینجا، ولی من اگه این سه تا رو آتولیات کنم، باید اینجا به جای هاک کانتنت بذارینش رو فیل کانتینر. وقتی رو فیل کانتینر بذارید، شما ابعاد کامپوننت اصلیتون رو دست دارید. یعنی من محض که اینو یکم بزرگتر کنم، الان شاید بگید چرا بزرگ نشد، ولی میبینید بزرگ شد، صرفا به خاطر که داخلش اینا فیل کانتینر نیستن. این اتفاق نیفتاده که حالا نمیخوام فیل کانتینرش کنم. به محض که ابعاد این کامپوننتتون تغییر پیدا بکنه، دیگه تغییرات این رون اعمال نمیشه و اینجوری میشه که عملاً کشک یا باید غیر
کامپوننت بودنش رو بزنید که تغییراتش همه جای اعمال بشه، یا باید قید ریسپانسیو بودنش رو بزنید. بنابراین این اتفاق نمیفته. کاری که من کردم اینو خودش رو 3 قسمت کردم. یعنی به جای که کل اینو یه دونه شکل نظر بگیرم، من اومدم یه شکل اینجوری کشیدم و حالا شاید بگید دقیق نیست، مثلا 9.5 خب دقیقش میکنیم دیگه، میذاریمش 10 و 10. و بعد از اینکه کشیدم این قسمتی که کورنر رادیوس بهش میده رو از این عدد هرچی بیشتر کنیم فرقی نداره. برای همین من اینو گذاشتم 999 و یه دونه کپی ازش گرفتم آوردمش پایین و این گوشش هم یه دونه خط کشیدم، یه دونه خط خیلی ساده. و یه نکته هست بچه‌ها، من خطمو با پی یا ابزار پن تول کشیدم و می‌بینید که خیلی دقیق و درست و شکیل در اومد. ولی من اینو بذارم کنار، شما اگه با لاین بیایید بکشید، یعنی این ابزار اگه از وسطش هم بکشید، می‌بینید که شما دارید خط رو وسط می‌کشید، دقیقاً وسطه، ولی سمت راستش خط رو میکشه. دلیلش رو نمیدونم چیه، ولی میتونم بهتون بگم چجوری میتونید حلش کنید. شاید یه سری مواقع دوست نداشته باشید با پن تول بکشید، نمیدونم چرا، ولی کاری که میتونید بکنید اینه که من فهمیدم که اگه یکیش رو روی حالت بذارید و یکیش رو روی حالت دیگه، میبینید که این قسمت پوینتاش میاد وسط و دوباره وسط میشه و بعد دیگه حالا هر چقدر تغییرش بدید دیگه همینجوری میمونه. و اینجوری میتونید یه دونه خط بکشید که دقیقاً وسط افتاده، مثل خطی که با پن تول میکشید. و حالا کاری که میکنید اینه که این سه تا رو آتولیات میکنید. چرا من فاصله گذاشتم بینش؟ به خاطر که متوجه بشید این سه تا یکی نیستن. و بعد از اینکه آتولیات کردید کافیه اینو 0 بکنید و حالا که 0 کردید این همچنان ریسپانسیو نیست، چون باید دوباره بهش دستی بدید. یعنی ببینید من نمیخوام این تغییر بکنه، نمیخوام این تغییر بکنه، چون قراره اینا رو کامپوننت کنم. بیاید الان باهاش کامپوننتش کنم که ببینید. من الان یه دونه کامپوننت از روی این میسازم، اسمشو میذارم کورنر و میام داخل این استفادهش میکنم. البته کامپوننت مادر رو که استفاده نمیکنم، یه نسخه اینستنس ازش میسازم و استفاده میکنم و اینو پاک میکنم، پایینش هم پاک میکنم، از این کامپوننت یکی دیگه هم میسازم و میچرخونمش با شیفت وی یا همون فیلیپش میدم، انگار نمیچرخونمش. و حالا من اگه اینو تغییر بدم میبینید که تغییر میکنه و عملا انگار داره کورنر رادیوسش کم و زیاد میشه. ولی من حالا رو 10 و 10 میذارم و اتفاقی که میفته، من چون میخوام این ریسپانسیو باشه و نیست، کاری که میخوام بکنم اینه که اولا اینو که نمیخوام دست بزنم عوادش، چون به محض که من اینو دست بزنم میبینید که دیگه این پیروی نمیکنه از این. بنابراین نباید اوورراید بشه هیچ کدوم از سایزاش، باید دقیقاً مثل خود کامپوننت مادرش بمونه. ولی اینو میتونم دست بزنم، یعنی تو ارتفاع میتونه حرکت کنه. بگم که آقا شما در زمینه ارتفاع بیا رو فیل کانتینر باش و حالا شما اگه اینو بزرگ و کوچیک کنید میبینید که بزرگ و کوچیک میشه. و خب منطق اینه که این از این ور تکون نخوره، چون تکون خوردن از این ورش منوط به اینه که این تکون بخوره یا تغییر پیدا کنه. وقتی تغییر پیدا کنه میبینید که انگار طولش هم زیاد میشه و این قسمتش هم باید بذاریم روی هاگ کانتنت و میبینید که اوکی شد. خب این شد قسمت سمت چپمون. من اینو پاک کنم چون این یک دونه شکل کامل بود و حالا که اینو ساختیم بیام ازش یه دونه کپی بگیرم و دوباره اینو یه دونه فیلیپ بدم، اینم پاک کنم و حالا میمونه قسمت داخلی ما. قسمت داخلی ما یعنی این خطا. حالا دوباره من خط میکشم، این دفعه با پن تول میکشم چون دیگه نمیخوام اون مراحل رو دوباره انجام بدم و یه خطم پایین میکشم و حالا این دو تا رو کامپوننت میکنم. کامپوننتی که میکنم میذارم که فاصله بینشون اتومات تغییر پیدا کنه، که هر چقدر اینا رو خواستم تکون بدم فاصله بینشون اتومات تغییر کنه، یکی بالا باشه یکی پایین. و حالا این سه تا رو با هم کامپوننت میکنم، با هم آتولیات میکنم و بعد از اینکه آتولیات کردم فاصله بینشون رو 0 در نظر میگیرم و حالا اگه اینو بکشم میبینید که تغییر نمیکنه. خب ببینید من نمیخوام که قاعدتا بهتون گفتم نمیخوام این به این شکل کش بیاد، اصلا منطقی هم نیست این اتفاق بیفته، چون اگه بخوام این به این شکل کش بیاد قاعدتا این خطه که نمیتونه از این طرف بزرگ شه، فقط اینا میتونن بزرگ شن و بزرگ شدن اینا یعنی این که من کامپوننت مادرمو انگار دیگه اووررایت کردم اندازه‌شو و دیگه ازش پیروی نمیکنم. بنابراین ما الان این کامپوننتمون توی ارتفاع تغییر پیدا میکنه ولی توی طول نه و پس من اینو نمیخوام به هیچ عنوان بزرگ شه. کاری که من میخوام اتفاق بیفته اینه که این کش بیاد، اگه قرار باشه از طول کش بیاد این کش بیاد. پس اینو میذارم روی فیل کانتینر و میبینید که بزرگ شد. چرا بزرگ شد؟ چون خب ابعاد آتولیات پدرش بزرگتر بود. ولی اینا بزرگ نشدن. چرا؟ خب چون داخلیاش هیچ کدوم فیل کانتینر توی طول نیستن و بعد از اینکه فیل کانتینرش کنم میبینید که حالا هر جور بخوام وقتی که به چپ و راست اینو کوچیک و بزرگ میکنم محتویات این داخلیه، بیاین اسمشو بذاریم مید، عوض میشه و اینو بذاریم مثلا رایت،
اینم بذاریم لفت و وقتی که در ارتفاع بزرگش میکنم هیچ کدومش عوض نمیشه. چرا؟ چون این لفت و رایت من بهشون نگفتم که شما بیاین فیل کانتینر، ببخشید توی ارتفاع بیاین فیل کانتینر باشین و الان که شدنم باز باید بیام بگم که حالا این هم بیاد فیل کانتینر باشه، ببخشید در ارتفاع فیل کانتینر باشه و این هم بیاد در ارتفاع فیل کانتینر باشه. میبینید که دقیقاً ارتفاعشون زیاد شد. ولی از طرفی میخوام اینم کش بیاد، یعنی هم از این از لحاظ طولی فیل کانتینر باشه و کم و زیاد بشه، هم از لحاظ ارزی. و میبینید که درست شد و الان ما یه دونه باکس داریم که کاملا ریسپانسیو. حالا اگه این دلیلی که این کوچیک میشه به خاطر اینه که گفتم اینا ابعادش تغییر نمیکنه برای 10 و 10. اگه اینو کوچیک‌تر کنید تا سایزهای کوچیک‌تری هم میتونید بسازید ازش، ولی 10 و 10 به نظرم یه چیز استاندارده و من اندازه‌ای که از این میخوام مثلا بذارم 285 روی 42 به نظرم خوبه، 44 و این میشه تکست فیلد ما که همین شد تقریبا. و حالا چیزی که میخوایم اینه که ببینید الان ما چیزی که ساختیم اینه، فقط این قسمتشو ساختیم، اینه که بجز تو این قسمت مید بجز این دوتا خط ما وسطش هم یه چیزی داریم، یعنی وسطش هم یه دونه فریم داریم. یعنی فریم بسازیم، من فریم اینجا بسازم، رنگش رو عوض کنم که صرفا ببینید و این فریم رو بیارم بذارم وسط اینا. میبینید که فریم وسط اینا قرار گرفت ولی خب پر نکرده. من اینو میذارم رو فیلم، میبینید که حالا پر کرد و فاصله چون اون حالتشو گذاشتم اسپیس بیتوینشو گذاشتم اتومات آتو گذاشتم، میبینید که من اینو هر چقدر کوچیک بزرگ کنم اندازه تغییری نمیکنه چون اندازه‌اش ثابت نیست و فعلا به اندازه‌اش کاری ندارم. این میشه فریم ما و ما حالا تو فریممون دو تا عکس داریم و یه دونه اینپوت و بیاین دو تا عکس رو بذاریم. من همینو کپی میکنم چون نمیخوام الان عکس بیارم. این عکس رو هم از آیکونلی گرفتم، بهتونم خیلی گفتم احتمالاً در این مورد که میتونید از آیکونلی چجوری دانلود کنید، بازم لینکشو میذارم تو دیسکریپشن. و دو تا عکس داره و یه دونه تکست که حالا بخوام یه تکست هم بنویسم، مثلا یه تکست مینویسم اسمشو میذارم تست و به این شکل. و حالا این هم خودش، یعنی این فریم هم خودش آتولیاته. چرا آتولیاته؟ چون من میخوام که این آتولیات باشه و درست تغییر بکنه. من الان آتولیاتش کردم، میبینید که این اومد وسط. چرا اومد وسط؟ چون آتولیات اندازه بین هر دو المانش باید ثابت باشه. ولی چجوری من اینو گذاشتم چپ؟ ببینید اینو کافیه بذارید رو فیل کانتینر و میبینید که هیچ اتفاقی نمیفته. دلیلش هم اینه که این فاصله بینشون خیلی زیاد، 89. مثلا من اینو بکنم 16، میبینید که اومد این طرف. چرا؟ چون این کش اومده. میبینید که من اگه اینو کوچیک بزرگ کنم این فاصله 16 حفظ میشه. بنابراین همین شکلی خوبه و اگه متوجه نمیشید دارم چیکار میکنم و نمیدونید که آتولیاتا چجوری کلا کار میکنن، بهتون توصیه میکنم حتما برید ویدیو آتولیاتا رو ببینید تا کامل متوجه بشید که این فیل کانتینر رو اندازه‌ها اینا چجوری با هم کار میکنن و چه نسبتی با هم دارن. و حالا این اعداد پدینگش هم فعلا کاری ندارم، صرفا میخوام کلیتش رو بهتون بگم که چجوری میشه ساختش. و رنگ بک‌گراند این فریممون هم کلا حذف میکنم که رنگ نداشته باشه. حالا تا اینجا ما اینو داریم و به نظر یه چیز منطقی میاد. حالا دلیلی که این به هم چسبیده اینه که مثلا پدینگ نداره بالاش، یعنی این قسمتش صفره، این قسمتش هم صفر. و میبینید که الان تقریبا ما ساختیمش تمام قسمت‌های حیاتیشو. ولی چیزی اصلی که هست که باعث میشه این متمایز بشه، ما این قسمت بالاشو نساختیم. ما عملا داریم از نو چرخو داریم میسازیم، یعنی از نو داریم یه مستطیلی که میشه به خیلی ساده توی فیگما کشید و بهش یه بوردر داد رو ما داریم میسازیم دوباره. دلیلی که داریم این کارو میکنیم همینه که بتونیم این قسمتی که فیگما ازش پشتیبانی نمیکنه رو واسش تعریف کنیم، وگرنه که خب ساختن تا اینجا ساختنش که کار خیلی عبث و بیهوده‌ایه که بخوایم همچین چیزی رو بسازیم. حالا پس میریم تو قسمت بالا که مهمترین قسمتشه. ببینید تو قسمت بالا بهتون گفتم ما دو تا خط داریم و یه متن داریم. من این متن رو اینجا کپی کنم، یکم فونتش رو کم کنم، کوچیک کنم و اینم بذارم رو آتو که یکم کوچیک‌تر بشه. و حالا اینو میخوام بیارم روی این خطه، ولی خب الان اگه بیارمش چون این خودش خطه و خودش داخلی آتولیات دیگه است اصلا جا نمیگیره و انگار میاد وسطشون و کلا به هم میریزه همه چی. من میخوام این خط رو آتولیات کنم، یعنی نمیخوام این خط دیگه تنها باشه. الان که آتولیاتش کردم اگه ببینید یکم بد ریخت شد، بخاطر اینکه اومده بهش 10 تا پدینگ داده، من صفرش میکنم و به سمت راستم آتولیاتش میدم، یعنی میگم هر آیتمی بهش اضافه شد به راستش. و حالا میام این تستو یا تکستی که روش نوشته تستو میارم توی همین آتولیات که آره همین آتولیاته
و میبینید که اینجوری شده تست. دلیلش هم اینه که خب این اومده رو فیکس شده، یعنی اندازش گفته من که تغییر نمیکنم و اندازه دقیقاً اندازه والدشه و این بیچاره کلا 1 پیکسل بهش داده و من اگه اینو بذارم رو فیل کانتینر میبینید که به اینم جا داد و اینم جا شد، اینم خودش رو فیل کانتینره و میبینید که اینجوری جا میشه. ولی خب این ارتفاع میگیره، یعنی این خودش یه ارتفاعی داره، من نمیخوام ارتفاع بگیره. میبینید که اینجا این هیچ ارتفاعی نداره و اگه بخواد ارتفاع بگیره خب قاعدتا فریمتون رو یکم دست میزنه دیگه، اینا رو شیفت میده پایین چون همش آتولیات. اینجایی که ما از فریم های با طول عرض 0 استفاده میکنیم. دوباره اگه نمیدونید فریم های با طول عرض 0 چیه، برین حتما ویدیوی فریم های با طول عرض 0 رو ببینید و بفهمید که اصلا چجوری میشه اینا رو ساخت و چه کاربردی داره. ولی من اینجا سریع براتون میسازم که ببینید. واسه اینکه فریم با طول عرض 0 داشته باشید کافی یه خط بکشید. حالا من میخوام عرضش ارتفاعش 0 باشه و برای همین تو این راستا میام میکشم که ارتفاعش 0 این خط و این تبدیل میکنم به فریم و حالا که فریم شد این خط رو از توش پاک میکنم و حالا که اینجوری شد من اینو میام آتولیاتش میکنم. الان که آتولیات کردم پدینگو بهش نمیدم و پدینگو بهش میدم، یعنی منتها نه از ارتفاع، از چپ و راست، چون میخوام مثلا 10 تا پدینگ داشته باشه و بعد از اینکه 10 تا پدینگو دادم و اومدم گفتم که این رو هاک کانتنت نباشه از لحاظ ارتفاعی. چرا نباید باشه؟ چون اگه این رو هاک کانتنت باشه من یه چیز بیام اد کنم توش، خب قاعدتا هیچ ارتفاع 0 نداره دیگه. مثلا این ارتفاعش 14، اون وقت اینم ارتفاعش میشه 14 و این 0 دقیقی که اینجا ساختیم از بین میره. بنابراین ما میگیم تو فیکس همیشه 0 باشه ارتفاعت و فقط طولت تغییر کنه. حالا میام این رکتانگل و این تست رو میندازم توی این فریممون و حالا میبینید که ما الان یه فریم با طول 0 داریم که یه تکست توشه و هیچ جایی هم نگرفته. این تست خودش جا گرفته ولی فریم والدش کاملا 0 و حالا میام اینو میندازم داخل این و بعد اینجوری نمیشه انداخت چون خودش چیزه. باید ببینم که اسمش چی بود. خب میبینید که اسمش فریم 12 و من میخوام این فریم 13 رو بندازم داخل فریم 12 و همینطور که میبینید انداختم. و چرا اینجا فضای خالی بینشونه؟ به خاطر اینکه این فریم 12 ما 10 تا پیکسل فاصله گذاشته. من اینو 0 میکنم و میبینید که به هم چسبیدم. از طرفی نمیخوام این پایین باشه، میخوام این وسط باشه و میارمش وسط. و حالا که این اتفاق افتاد میتونم البته از بالا پایینم بهش پدینگ بدم که یکم تنظیم شه. اگه مثلا اگه بخواید خطش دقیقاً روش باشه مثلا هی بیارید بالا ببینید که کجا میشه. 8 دیگه قاعدتا. آره میبینید که الان دقیقاً روش افتاد نوشتهش. حالا هر جور خودتون دوست دارید. و از طرفی من نمیخوام این راست باشه، میخوام چپ باشه. خب چپو میزنم میره اینور، یا میتونید اینجا ترتیبش رو عوض کنید تو آتولیات و چپ و راست میشه. و خب از طرفی من نمیخوام که اینقدر این ارتفاع داشته باشه، میخوام این روی حالتی باشه که هر چقدر متنش باشه همونقدر باشه و از اطرافش پدینگ داشته باشه که من اومدم اینجا بهش پدینگ 10 دادم. فکر کنم باید کمتر، مثلا بهش 5 بدم، فکر میکنم بهتره. آره ولی همونطور که میبینید همچنان اینا گوشه‌هاش گرد نیست. خب الان چون ما اینو خودمون از صفر ساختیم خیلی ساده است که اینو گرد کنیم. کافیه روی این بزنیم و بیایم بگیم قسمت سمت چپش گرد شو. خب حالا شاید بگید که این قسمت کنارش رو چیکار کنیم؟ دوباره همون راهه، یعنی اینجا که ما یه دونه وکتور داریم، یه دونه یعنی خط داریم و یه دونه این آقای تکستمون رو داریم، ما اینجا یه دونه دیگه از این خطا میسازیم و میبینید که اندازش نصف شد چون اینا همشون فیل کانتینرن و اینو میاریم سمت چپش. منتها نمیخوایم فیل کانتینر باشه که تا جایی که میتونه پر کنه. من میخوام این فیکس باشه و طولش هم باشه 1 پیکسل. و حالا که 1 پیکسل شد میبینید که اینور هم گرد کرد و الان ما این چیزی که میخواستیم رو داریم. حالا من اگه بیام رو حالت وایر فریم بهتون نشون بدم میبینید که دقیقاً همونه. اگه حالا براتون سواله که اینا رو چجوری گذاشتم، دوباره میتونید ببینید که اینها یه سری فریمه که دقیقاً اینجاست، دیده نمیشه خیلی کوچولوه ولی دقیقاً اینجاست و هم ویتش هم ارتفاعش دوتاش با هم صفر مطلق هم هست، صفر حدی نیست. و دوباره اگه قراره بهتون بگم که چی جوری باید یه دونه فریم با طول عرض 0 بسازید، باز باید بگم که برید حتما اون ویدیو رو ببینید و از اون که اونو دیدید بیایید و اینو ببینید و امیدوارم به دردتون بخوره. همونطور که میبینید به همین راحتی من این لیبل رو ساختم و دیگه ایده کلی الان گرفتید که کلا ساختار ساختن این فریم چجوریه. و میگم اگرم جایش متوجه نشدید اون ویدیو رو خب قاعدتا احتمالا ندیدید که متوجه نشدید، و اگه دیدید و متوجه نشدید یا کلا دیدید خیلی سخت از چیزی که فکر میکنید، باید بگم که میتونید برید داخل کامیونیتی فیگما
و از داخل پیج من میتونید اینو بگیرید، داپلیکیت کنید داخل فیگماتون و ازش استفاده بکنید که من اینجا همین فایلاش هم واسهتون گذاشتم و دستورالعملی که چجوری میتونید باش کار کنید و گذاشتم. مثلا در مورد این کامپوننت کورنرش که میتونید اندازه‌شو تغییر بدید که مثلا اگه 10 پیکسله من اینو بیام بکنم مثلا 15 پیکسل، یه مقداری طول میکشه، توضیح هم دادم، ولی میبینید که همشون شدن 15 پیکسل و پدینگشون از چپ و راست هم تغییر کرد. اگه بکنمش 5 میبینید که همشون میشن 5 و همه این کارا به درستی انجام میشه و شما فقط کافی این فایل رو داپلیکیت کنید و داخل دیزاین‌های خودتون استفاده بکنید اگه دوست داشتید. خب بچه‌ها مرسی که تا اینجا ویدیو همراه هم بودین. اگه از این ویدیو خوشتون اومده و کمکتون کرده، هر جاش حس کردین واسهتون مفید بوده، حتما لایک بکنید این ویدیو رو، به کانالم سابسکرایب بکنید و زنگوله نوتیفیکیشن هم اگه بزنید ویدیو جدید بذارم خبردار میشین. فعلا خدا نگهدار.